در 3 ویدیوی گذشته مروری کردیم به تاریخ چند دهه اخیر سوریه و شرایط الانش. سری زدیم به دمشق، پایتخت این کشور تو سال 2025 و بعد از سقوط اسد، و سری زدیم به زندان خوفناک سیدنایا. بعد از رسیدن اخبار در مورد درگیری‌ها در لاذقیه، امکان رفتن به شمال سوریه نبود و روز بعد از درگیری‌ها هیچ راننده‌ای قبول نکرد که به سمت شمال رانندگی کنه. بنابراین تصمیم گرفتم به سمت جنوب دمشق حرکت کنم و سری به شهر تاریخی بصرا بزنم. در این ویدیو سری میزنیم به 3 شهر مهم و فراموش شده سوریه: بصرا، حمص و حما. بعد از درگیری که دیشب توی غرب سوریه، لاذقیه یا همون لاتاکیا پیش اومد، امکان رفتن به جاده هایی که سمت شمال میرفتن امروز وجود نداشت و من مجبور شدم ادامه سفرم به حلب و حمص رو فعلا متوقف کنم. به جاش اومدم به جنوب سوریه، به شهر باستانی بصرا، بسیار نزدیک به مرز اردن. اینجا شهر خیلی مهمی بوده، توی امپراتوری روم مرکز عربی امپراتوری روم بوده و در مسیر کاروان‌ها به سمت مکه جای خیلی مهمی داشته و یک آمفی رومی بسیار زیبا این شهر داره که من الان اینجا هستم که یکی از 6 یونسکو سایت سوریه هست و توی یک شرایط خیلی خوب ازش نگهداری شده و اینجا هنوز باقی مونده. That time Rome expanded into Syria, modern day Syria, and this area was under the control of the Nabateans. The Nabateans are the same people who built Petra in Jordan. من مفرق جاسم للصناميل حاجاتي هي اللي دامع يا عيني معتامي لن تشرع طوري درعا معتامي من الشمعة عنصرية داعي فزعة روز بعد اوضاع درگیری آروم شده بود و من تصمیم گرفتم سفرم رو به سمت شمال ادامه بدم. بعد از حدود 2 ساعت رانندگی از دمشق رسیدم به شهر حمص و به اولین جایی که سر زدم قدیمی ترین کلیسای شهر بود. این کلیسایی که توی حمص هست یکی از قدیمی ترین کلیساهای دنیاست. سال 58 بعد از میلاد ساختنش و چون اون موقع مسیحیت ممنوع بوده زیر زمین ساختنش و کاتدرالی که بالا هست رو 600 سال دیرتر ساختن، یعنی تا 600 سال باید که یواشکی اینجا زیر زمین عبادت میکردن. المتاحف السورية والعالمية. And it's documented and assured that this is the original build. والكنيسة هون بتحكي اللغة السريانية. And this is a Syriac church. يعني ما في لغة عربية، سيرياك لانجويج. سيرياك لانجويج. يعني مثلا هلا نحن good morning عندنا بالسرياني اسمها بريخ صفرة. So they pray in Syriac language here, not in Arabic. How many Christian people left in Homs? Yes. لا فعليا يعني. كم مسيحي في بحمص؟ في كتير. يعني بس احنا كعائلات تابعة لهي الكنيسة تقريبا حوالي 700 عائلة بهالكنيسة. The families that are like related to this specific
they are 700 families. سرياك لانجوج. هني قلتي لي وين؟ النرويج والنمساوية. The first protest was just started here, right here in this square. So as Homs in the middle of Syria, and this is the center of Homs city, so this is considered like the center of Syria. روبروی من مسجد خالد بن ولیده که میبینیم و پشت من قسمت‌هایی از شهر حمصه که خیلی زیاد توی جنگ نابود شده. حمص یکی از شهرهایی که بیشترین خسارات رو دیده و منطقه‌های خیلی زیادیش کاملا بمبارون و نابود شدن توی جنگ. خالد بن ولید یه سردار نظامی بود که تو قرن هشتم اسلام رو به سوریه و به حمص آورد. به خاطر همین توی این منطقه که قبرش هم هست توی این مسجد که بعداً توی قرن 12 ساخته شد بهش میگن منطقه خالدیه. اینجا توی جنگ سوریه مقاومت‌های خیلی زیادی از طرف مردم نشون داده شد و تو سال 2011 و 2012 توسط بشار اسد کامل بمبارون شد. حتی کل این مسجد رو کامل خراب کردن که چند سال بعد به هزینه ازبکستان دوباره سعی کردن به شکل معماری قبلش بازسازی کنن. یوشینا So 8K in the mask, that's a new one. I didn't ask for it. Yes, good. همونجوری که در موردش حرف زدیم 2 روزه که درگیری‌ها توی سوریه و لاذقیه اوج گرفته و طرفدارای بشار اسد دارن حمله میکنن که با حمله خیلی شدید نظامیان دولت کنونی جواب بهشون داده شده و 2 روز پیش تو همین مسجدی که الان بودیم طرفداران همین نظامیان دولت کنونی اعلام جهاد کردن و خواستن که همه کمک کنن تا با اونا مقابله کنیم. دیشب با کشته خیلی زیادی بوده و متاسفانه خبرهایی که میرسه اینه که نظامیان دولت کنونی آدمای خیلی زیادی رو کشتن و اعدام کردن که خیلی هاشون هم آدمای معمولی بودن. دفتر گردشگری که میبینین چقدر کنارش خرابی هستش. توی بعضی خونه‌ها تک و توک مثل اینجا سعی کردن بازسازیش کنن و آدم‌ها وسط این خرابی‌ها زندگی میکنن. We are free despite the restriction. در حال قدم زدن تو خرابه‌های شهر حمص بودیم که تعداد زیادی تیراندازی شنیدیم که احساس میشد تو فاصله 100 متری ما باشه. تصمیم گرفتیم هرچی سریعتر حمص رو ترک کنیم و به سمت شهر حما رفتیم که 46 کیلومتر در شمال حمصه. صدای شلیک خیلی زیادی میاد و نه خیلی دور، برای همین از حمص سعی می‌کنیم سریع خارج بشیم. همین 2-3 دقیقه پیش کلی صدای گلوله شنیده میشد و مردمی که دیگه گوششون به گلوله حساس نیست و دارن عکس میگیرن و زندگی در جریانه.
خب اومدیم شهر حما. اینجا یکی از 4 شهر بزرگ سوریه است بعد از دمشق و حمص و حلب. یکی از شهرهایی که معروفه به خاطر چرخ‌های آبی که دارن این پشت می‌بینین. 38 تا از اینا تو این شهر هست که کنار رود آسی که خیلی اینجا معروف هستش که در حال حاضر خشک شده. این شهر توی گذشته خیلی مقاومت در مقابل رژیم اسد انجام داده. حتی قبل از این جنگی که تو این دهه گذشته بوده، تو سال 1982 مردم بر علیه رژیم پدر بشار اسد حافظ قیام کردن که اون موقع در طی 1 ماه دولت به یک کشتار خیلی بزرگ دست زد و 30 تا 40 هزار آدم اون موقع کشت و طی جنگ هم این قضیه ادامه داشته و آدم‌های خیلی زیادی جونشون رو توی این شهر از دست دادن. توی کشتاری که سال 82 انجام دادن، این ادعا رو داشت دولت که کسایی که قیام کردن از اخوان المسلمین هستن و مسلح هستن، ولی خب واقعیتی بود که اکثرشون مسلح نبودن و فقط نیمی از اون آدم‌ها جزو اخوان المسلمین بودن. خیلی از کسایی که اومدن توی خیابون‌ها آدم‌های معمولی و از قشر تحصیل کرده جامعه، وکلای جامعه بودن، به خیابون اومده بودن برای اعتراض به دولت و به خاطر نسل‌کشی که اون موقع انجام شد توی جنگ اخیر سوریه. مردم حما خیلی کمتر قیام کردن به خاطر تجربه تلخی که از گذشته داشتن و ترسی که توی این شهر از گذشته باقی مونده. What was the worst thing in the war for you? For me, it was, I think, it was like to feel you are in a big siege, like we are restricted in a country, like we can't leave, we can't move in our country, so you can feel like you are in a huge siege and you can't escape from it. So this is the worst thing, I think. Was your family directly impacted? Not actually, because like most of my family were like they didn't like involve in politics, so we stay like they were neutral most of the time. They didn't involve in any politics, in any political actions, and they like were assured they made sure that also we don't like involve in any political actions to stay safe for our safety, because if you involve in any political actions, in any protest, you are gonna be detained and no one is gonna know anything about you. So for our safety. یک سری به شهر تاریخی و قدیمی حما زدم که حس سفر به تاریخ رو به آدم میداد. What is your name? Imad Jaro. How many years you have this atelier? Since 1990. چند تا عکس یادگاری از گالری اماد خریدم و ادامه دادم. What is the name? I cannot read. فرح؟ فرح؟ لا للأفراح. For celebrations. Okay. You come from Farah? Yeah, from my name. You know that the last queen of Iran is called Farah? Yeah, right. Yeah. And people love her a lot. مغازه علف‌ها که خوشمزه ترین شیرینیه حما رو داره که خیلی معروفه و تو همین مغازه به دنیا آمده. به این شیرینی میگن سلورایی که توی حمص و حما سرش جنگه که But where is it really now from? Where is it really from? Homs or Hama? It was invented Here? in Hama, Okay. but it was developed in Homs. Ooh, difficult, so huh? it's kind of like a combination between both of them, but none of them admit this. Like each one says it's ours, Okay. and we do it better. Actually, I love both of them. Like, yeah.
خب بخوریم ببینیم شیرینی معروفشون چجوریه. Try it and tell me your opinion. So good. It's like ice cream inside. It's made with cheese. Oh really? I didn't expect it to be so sweet. خیلی خوشمزه است. در ادامه سفر و در ویدیو بعدی سری میزنم به حلب، یکی از مهمترین شهرهای خاورمیانه و شهری که سنگر اصلی جنگ این دهه اخیر بود. لطفاً نظرتو در مورد این ویدیو توی کامنت ها برام بنویس و کانال رو سابسکرایب کن تا در ادامه این سفر هم با هم باشیم.